به نام خدا. من عباس و من نویسنده کتاب ما مثل هم نیستیم و مادر عباس، کتابی برای بهتر شناخته شدن بچه‌های اوتیسم، رفتارهاشون و دغدغه‌های اونها. توی این کتاب جمله‌های قرمز رنگ نوشته شده که بر پایه روانشناسیه. من همیشه ترجیح میدم به جای حرف زدن نگاه کنم. من خیلی دوست دارم دنیا همش پر از رنگ نارنجی باشه. من همیشه دوست دارم عروسکامو بغل کنم، اما دوست ندارم کسی منو بغل کنه. پرستار مهربونم اینو میدونه. نمیدونم چرا اینقدر پرستارم یا همون مربی من همه چیز رو درباره من میدونه بدون اینکه من بهش گفته باشم. یه حسی بهم میگه پرستارای این مجموعه خیلی یواشکی میفهمن که توی فکر ما چی میگذره. توی این کتاب ما با بچه‌های اوتیسم آشنا میشیم و در آخر کتاب نکاتی مفید برای پدر مادرها برای شناخت بهتر رفتارهای اوتیستیک بچه‌هاشون هست. این کتاب نوشته من، مادر یک بچه اوتیسمی است و امیدوارم از خوندن این کتاب لذت ببرید.